فرض کنید وسط یه جنگل بزرگ ایستادیم و میخوایم شکل کلی این جنگل رو حدس بزنیم. هیچ راهی هم نداریم برای اینکه بتونیم از بیرون ببینیمش. کار غیر ممکنی به نظر میاد نه؟ این دقیقاً همون چالشی بود که برای فهمیدن شکل کهکشانمون مدت‌ها باهاش درگیر بودیم. امروز میخوام از تاریخچه جالب راه شیری بگم. بیایید با هم بریم تو دل شگفتی‌های بی‌نظیر کهکشان راه شیری. زئوس قدرتمندترین خدای یونانی ها از رابطش با یه زن معمولی پسری داشت به اسم هراکلس یا همون هرکول که نیمی خدا بود نیمی انسان. بنابراین زئوس از همسرش هرا الهه زایش و باروری درخواست میکنه به هرکول شیر بده تا از این حالت نیمه خدایی بیرون بیاد و جاودانه بشه. هرا قبول نمیکنه، از این بچه متنفره چون حاصل خیانت شوهرشه. بنابراین وقتی خوابیده بود زئوس یواشکی هرکولو میذاره روی سینه‌ش و اونم شروع میکنه به شیر خوردن. اما یهو هرا بیدار میشه و بچه رو با عصبانیت پرت میکنه و شیرش پاشیده میشه توی آسمون. به خاطر همین قصه بامزه بود که یونانی ها به این محدوده میگفتن گالاکسیاس کیکلوس، یعنی حلقه شیری. گالا توی زبان یونانی به معنی شیر بود، حلقه هم به این دلیل بهش میگفتن که همیشه توی آسمون شب حضور داره، شبیه حلقه‌ای روی گنبد آسمون. کم کم توی بعضی از نوشته ها به جای حلقه شیری دیگه فقط از همون اصطلاح شیری یا گالاکسیاس یا در واقع گلکسی استفاده شد. بعدش هم رومی ها این ایده رو گرفتن و ترجمهش کردن به راه شیری و همین راه شیری وارد انگلیسی و خیلی زبونهای دیگه شد. پس این که بهش میگیم میلکی وی گلکسی مثل اینه که بگیم شیری راه شیری، چون خود کلمه گلکسی یعنی شیری. اما بقیه ملت‌های دنیا هم قصه های جالبی براش داشتن. مثلا چینی ها به عنوان یه رودخانه آسمانی بهش نگاه می‌کردن. اسمشو گذاشته بودن رودخانه نقره‌ای. بابلیا هم تقریبا یه همچین دیدگاهی داشتن. معتقد بودن برخلاف رودهایی مثل دجله و فرات که روی زمینن، این یه رود آسمانیه. بعضی تمدن‌های دیگه هم فکر می‌کردن جاده‌ایه که ارواح ازش استفاده می‌کنن برای رفتن به دنیای پس از مرگ و این حاله نورانی هم غباریه که از جاده بلند شده. توی ایران خودمون ترکیبی از همه این قصه ها وجود داشت. به اضافه این که طبق گفته زبانشناسا کلمه کهکشان از دو قسمت تشکیل شده. کهکه به معنی درخشش و شان به معنی جایگاه، یعنی جایگاه درخشش. البته یه تعبیر عامیانه تر هم هست که میگه کهکشان یعنی محلی که کاه ریخته شده. به هر حال این خیالات و افسانه ها هزاران سال ادامه داشتن. از طرفی هم چرخش زمین به دور خودش متاسفانه نقش خیلی پررنگی داشت توی توهمات ما، چون باعث شده بود فکر کنیم مرکز جهانیم و همه چیز داره دور ما میچرخه. تقصیری هم نداشتیم، واقعا همینطور به نظر میرسید. تازه حدود 500 سال پیش بود که اولین سیلی رو از واقعیت خوردیم و فهمیدیم زمینمون فقط یکی از چند تا سیاره‌ایه که دارن دور خورشید میچرخن. این مدل رفتار سیاره ها رو خیلی خوب توضیح داد، ولی حرکت ستاره ها هیچ نشونه ای از چرخش به دور خورشید نداشت. اون زمان فکر میکردیم جهان هستی فقط شامل خورشید و سیاراتشه به اضافه یه تعداد زیادی ستاره. باید میفهمیدیم که این مجموعه کلاً چه شکلیه، چه فرم و ساختاری داره. اینجوری حرکت ستاره ها هم مثل سیاره ها برامون روشن میشد. پس مأموریت ما پیدا کردن شکل کلی جهان هستی بود. خیلی جالبه که اولین قدم جدی رو یه موسیقیدان آلمانی از قرن 18 برداشت، ویلیام هرشل. علاقه زیادش به اپتیک باعث شده بود کنار آهنگسازی یه سرگرمی عجیبم داشته باشه، ساخت تلسکوپ. این سرگرمی تا جایی پیش رفت که دیگه موزیک رو کنار گذاشت و تبدیل شد به یکی از بهترین سازنده های تلسکوپ های بازتابی با اندازه های بزرگ. سال 1781 با این تلسکوپ‌ها تونست برای اولین بار سیاره اورانوس رو کشف کنه. بعدش کم کم رفت سراغ همون سوال بنیادی که دنیای ما دقیقاً چه شکلیه. روشی که هرشل برای پیدا کردن این جواب ابداع کرد واقعاً خلاقانه بود. کل آسمون رو به بخش‌های مساوی تقسیم کرد و تعداد ستاره‌های داخل هر قسمت رو شمرد.
3 تا فرض مهم در نظر گرفت. 1. ستاره‌ها به شکل یک نواختی توی جهان پخش شدن. 2. نور همشون تقریباً یکسانه، بنابراین کم نورترها دورترن. 3. فضا کاملا شفافه و چیزی جلوی نور ستاره‌ها رو نمیگیره. پس طبق این فرضیات هر قسمتی که تعداد ستاره‌هاش بیشتر باشه یعنی جهان هستی در اون جهت عمق بیشتری داره، گسترده تره. هرشل بعد از حدود 20 سال کار طاقت فرسا و ثبت هزاران ستاره به این نتیجه رسید که جهان ما این شکلیه. ساختار تختی داره شبیه یه عدس و خورشید خودمون هم یه جایی نزدیک مرکزش قرار گرفته. پس این ناحیه پرتراکمی که از قدیم به عنوان راه شیری معروف بود در واقع قسمتی از جهانه که به خاطر اون شکل تخت و دیسک مانندش تا مسافت‌های خیلی دوری کشیده شده و از روی زمین اینجوری دیده میشه. قسمت‌های خلوت‌تر هم به سمت بالا یا پایین دیسکن. اما فرضیات هرشل ایرادهایی داشت که باعث شده بود نقشه جهان زیاد دقیق نباشه. واقعیت این بود که ستاره‌ها به صورت یک نواختی پراکنده نشدن، همشون نور یکسانی ندارن و هرچی کم نورتر باشن به این معنی نیست که حتما دورترن. مهمترین ایرادش هم این بود که فکر میکرد فضا کاملا شفافه، در حالی که گاز و غبار زیادی توش وجود داره که جلوی نور بیشتر ستاره‌ها رو میگیره. به خاطر همین ایرادا بود که فکر میکرد شعاع جهان فقط یه چیزی حدود 7000 سال نوری و ما هم تقریبا وسطشیم. با این حال تلاش این آهنگساز نابغه به عنوان اولین قدم واقعا شگفت انگیز بود. این اولین بار بود که داشتیم به فرم کلی دنیامون نگاه میکردیم. یادتون باشه که اون موقع هیچکی نمیدونست کهکشان‌های دیگه‌ای هم وجود دارن. فکر میکردیم کل جهان همینه. مهمتر این که برای اولین بار داشتیم ابعاد دنیا رو با اندازه‌گیری‌های عددی به دست می آوردیم. تمام تلاش‌های قبلی فقط یه سری ایده‌های فلسفی بودن، یه سری حدس و گمان. انقلاب بزرگ دوم تقریباً یه قرن بعد اتفاق افتاد با کمک فانوس‌های کیهانی. نوری که از اعماق ستاره‌ها بر اثر همجوشی هسته‌ای تولید میشه، لایه‌های خارجی رو هل میده به سمت بیرون. بهش میگن فشار تابشی. از اون طرف هم گرانش اینا رو به سمت داخل میکشه و تعادل بین این دوتا نیرو باعث پایداری ستاره میشه. اما بعضی وقتا این تعادله به شکل نوسانی به هم میخوره. گرانش شدید لایه‌های خارجی رو فشرده میکنه و دما بالا میره. در نتیجه اتم‌های هلیوم الکترون‌هاشون رو از دست میدن و یونیزه میشن. هلیوم یونیزه شده شفافتره، پس نور راحت‌تر ازش عبور میکنه و ستاره به پرنورترین حالت خودش میرسه. اما این نور خروجی فشار تابشی زیادی هم تولید میکنه و دوباره باعث انبساط ستاره میشه. بر اثر این انبساط دما دوباره پایین میاد و هلیوم برمیگرده به حالت خنثی با شفافیت کمتر. حالا چون نور کمتری ازش خارج میشه، فشار تابشی هم پایین میاد و گرانش دوباره شروع میکنه به فشرده کردن. اینجا ستاره به کم نورترین حالت خودش میرسه. این چرخه همینطور دائما تکرار میشه. نکته مهمش اینه که ما قوانینی به دست آوردیم که با اندازه‌گیری مدت زمان بین دو تا تپش پشت سر هم این ستاره ها میتونیم فاصله شون از زمین رو حساب کنیم. سال 1915 هارلو شپلی ستاره‌شناس آمریکایی از همین روش استفاده کرد برای تعیین اندازه جهان هستی. شپلی متوجه شده بود دور تا دور جهان خوشه‌های کروی از ستاره‌ها وجود دارند که داخلشون پر از این ستاره‌های تپنده است. اندازه‌گیری فاصله اینا از زمین نشون میداد دورترین اجرامی‌اند که تا اون موقع میشناختیم. و چون خارج از دیسک شلوغ کهکشان بودن، گاز و غبار بین راهی کمتر مزاحم ما میشد. در نهایت بعد از 5 سال تحقیق و بررسی این اندازه ها، شپلی اعلام کرد که قطر جهان ما باید حدود 300,000 سال نوری باشه. یعنی نسبت به چیزی که قبلا فکر می‌کردیم یهو صدها برابر شد. بعدش به این نتیجه رسید که از روی زمین یه طرف آسمون تعداد بیشتری از این خوشه‌های کروی می‌بینیم. پس ما وسط دنیا نیستیم. اندازه‌گیری‌هاش نشون میداد ما تقریباً 50,000 سال نوری از مرکز جهان فاصله داریم. اینجا یه بار دیگه از توهم مرکزیت خودمون بیرون اومدیم.
کشفیات شپلی هم مثل کارای هرشل خطاهایی داشت. فاصله ها رو زیادی به دست آورده بود. چون بعداً فهمیدیم ستاره‌های متغیر تپنده انواع مختلفی دارن. اون نوعی که شپلی استفاده کرده بود نیاز به فرمول متفاوتی داشت تا فاصله دقیقش حساب بشه. بنابراین خیلی زود مشخص شد که قطر واقعی جهان ما حدود 100,000 سال نوریه، یعنی 1/3 اون مقداری که شپلی به دست آورد. فاصلمون از نقطه مرکزی هم تقریباً 26,000 سال نوریه، نه 50,000 تا. حالا نوبت انقلاب سوم بود. یکی از چیزهایی که از گذشته‌های دور برای ستاره شناسا چالش بزرگی محسوب میشد، سحابی‌ها بودن. لکه‌هایی توی آسمون که شباهتی به بقیه ستاره‌ها نداشتن. سال 1755 ایمانوئل کانت، فیلسوف بزرگ آلمانی، توی یکی از کتاباش گفته بود سحابی‌هایی مثل آندرومدا احتمالاً جهان‌هایی شبیه جهان خودمونن که توی یه فاصله خیلی دور قرار گرفتن. ایده‌ای که معروف شد به جهان‌های جزیره‌ای. ولی خب این فقط یه تفکر فلسفی بود، نه یه مشاهده علمی. زمان هرشل تلسکوپامون اونقدر قدرتمند نبودن که بتونن ستاره‌های تکی رو داخل آندرومدا نشون بدن. برای همین شبیه گاز یا غبار پراکنده توی فضا دیده می‌شدن. بیشتر مردم فکر می‌کردن اینا هم داخل جهان خودمونن. تا اینکه سال 1924 ادوین هابل سحابی آندرومدا رو با تلسکوپ غول‌پیکر خودش رصد کرد و بالاخره تونست چند تا از همون ستاره‌های تپنده رو داخلش پیدا کنه. با اندازه‌گیری دوره نوسانشون خیلی راحت فاصله این ستاره‌ها از زمین رو به دست آورد. این نشون داد آندرومدا خیلی دورتر از چیزیه که بتونه داخل جهان ما قرار داشته باشه. هیچ چاره‌ای نیست جز اینکه خودش یه دنیای مستقل باشه با ستاره‌های مخصوص به خودش. با ادامه این بررسی‌ها خیلی زود مشخص شد چیزی که ما فکر می‌کردیم کل جهان هستیه فقط و فقط یک کهکشان از بین میلیاردها کهکشان دیگه. بیخود نیست که به این کشف میگن انقلاب بزرگ کیهانی. اما برگردیم به کهکشان خودمون. تا اینجا اندازه راه شیری رو با دقت خوبی به دست آورده بودیم، ولی هرچی تلاش می‌کردیم گاز و غبار بین ستاره‌ها اجازه نمیداد جزئیات بیشتری پیدا کنیم. مخصوصاً توی مرکز کهکشان تراکم این مواد مزاحم خیلی شدید بود. نمیذاشت درست ببینیم اون طرف کهکشان چه خبره. برای حل این مشکل چاره‌ای نبود جز اینکه بیخیال نور مرئی بشیم، چون طول موجش به اندازه‌ای که خیلی زیاد توسط اتم‌های گاز و غبار پراکنده میشه. باید طول موج‌های بلندتری مثل فروسرخ و رادیویی رو رصد می‌کردیم که راحت‌تر از بین اتم‌ها رد میشن. سال 1944 هنریک فان ده هولست، ستاره‌شناس هلندی، یکی از مفیدترین ابزارهای ما برای رصد جهان هستی رو کشف کرد. میدونیم که ذرات کوانتومی خاصیتی دارن به نام اسپین که شبیه یه چرخش در نظر میگیریمش، ولی پیچیده تر از این حرف هست. اتم هیدروژن وقتی اسپین الکترون و پروتونش هم جهت باشن سطح انرژی بالاتری داره، وقتی برعکس باشن پایین تر. با برخورد اتم‌های هیدروژن به همدیگه انرژی جنبشی این برخورد میبردشون به سطح انرژی بالاتر، یعنی اسپین الکترون و پروتون موازی میشه. اما چون تمایل به سطح انرژی پایین تر دارن، این مقدار اضافی رو به صورت یه فوتون منتشر میکنن و پایدار میشن. طول موج این فوتون دقیقاً 21.1 سانتی متره، یعنی یه موج رادیوییه. خب ما فکر میکردیم چون هیدروژن فراوانترین عنصر جهانه باید بتونیم این امواج رادیویی ضعیف رو از تمام جهت‌های فضا دریافت کنیم. اما سال 1951 وقتی موفق به آشکارسازی این پرتوها از روی زمین شدیم، فهمیدیم اتم‌های هیدروژن به شکل یک نواختی توی جهان ما پخش نشدن، چون از بعضی مناطق فضا داشتیم پرتوهای بیشتری دریافت میکردیم. با بررسی دقیق این پرتوها فهمیدیم اتم‌های هیدروژن داخل مسیرهای خمیده و بزرگی که دور نقطه مرکزی میپیچن تراکم بیشتری دارن. اینجا برای اولین بار ساختار بازوهای مارپیچی کهکشانمون رو تشخیص دادیم. جالبتر این که پرتوهایی که از جهت‌های مختلف می اومدن طول موجشون یک کوچولو بیشتر یا کمتر از حالت عادی، یعنی همون 21.1 سانتی متر بود.
بنابراین طبق اثر دوپلر متوجه شدیم این بازوها در حال حرکتن، دارن دور نقطه مرکزی میچرخن. چون میدونید که اثر دوپلر میگه با حرکت چشمه موج، طول موج میتونه کمتر یا بیشتر بشه. اسم این بازوها رو بر اساس اینکه از روی زمین داخل کدوم صورت فلکی دیده میشن انتخاب کردیم. مثلا بازوی سپرقنطرس، برساووش، کمان و نورما معمولا به عنوان 4 تا بازوی بزرگ و اصلی در نظر گرفته میشن. ما توی اعماق یکی از بازوهای فرعی و کوچکتر دفن شدیم به نام شاخه شکارچی که بین 2 تا از اون اصلی‌ها قرار گرفته. برخلاف چیزی که به نظر میاد، بازوهای کهکشان اشیای فیزیکی ثابتی نیستن. در واقع مناطقی با چگالی بالاترن که ستاره‌ها واردشون میشن و بعد از مدتی بیرون میان. شبیه جریان ترافیکن. ماشینا واردش میشن و از اون طرف میان بیرون، ولی خود ترافیک همونجا سر جاشه. گازهای بین ستاره‌ای هم با ورود به این بازوها فشرده میشن و ستاره‌های جدیدی میسازن. برای همین نرخ تولد ستاره‌ها توی بازوها بیشتر از جاهای دیگه است. امواج رادیویی هیدروژن برای نقشه‌برداری از توده‌های این گاز و درک ساختار بزرگ مقیاس کهکشان خیلی مفید بود. ولی جزئیات ظریف منطقه مرکزی کهکشان که خیلی شلوغ و درهم بود رو نمیتونست خوب نشون بده. بنابراین از دهه 1980 یه روش دیگر رو به کار گرفتیم: پرتوهای فروسرخ. رصد این امواج نشون داد با حرکت به سمت مرکز کهکشان، تراکم ستاره‌ها به طرز وحشتناکی بالا میره. جایی که ما قرار گرفتیم، نزدیکترین ستاره به خورشید ما، پروکسیما سنتوری، تقریباً 4 سال نوری ازمون دوره. در حالی که توی مرکز کهکشان داخل کره‌ای با همین شعاع به طور متوسط صدها هزار ستاره قرار گرفتن. دیگه خودتون ببینید چه تراکمیه اونجا. با این حال مشکل اصلی این بود که این ستاره‌ها داشتن با سرعت‌های دیوانه‌واری دور یه نقطه مرکزی میچرخیدن. محاسباتمون نشون میداد برای ایجاد همچین گرانشی باید یه چیزی اون وسط باشه که تقریباً 4 میلیون برابر از خورشید ما سنگین‌تره. اما این غول فضای خیلی کمی هم بین اون ستاره‌ها در اختیار داشت. پس چاره‌ای نبود جز این که فشرده شده باشه توی یه ناحیه خیلی کوچیک که شعاعش فقط 18 برابر خورشید ماست. این همون ابرسیاه‌چاله مرکز کهکشان ما بود. سال 2022 هم تلسکوپ افق رویداد که در واقع شبکه‌ای از تلسکوپ‌های رادیویی روی زمینه، برای اولین بار تونست تصویر این سیاه‌چاله مرکزی رو بسازه. ما داشتیم به چهره نابودی نگاه می‌کردیم. هیولایی که هر چیزی بهش نزدیک میشه با بیرحمی تمام میبلعه و نیست و نابود میکنه. الان میدونیم که این هیولای ترسناک توی مرکز خیلی از کهکشان‌ها وجود داره. سال 2010 تلسکوپ فضایی فرمی که کارش رصد پرتوهای پر انرژی گاما بود، نشون داد دو طرف کهکشانمون 2 تا حباب خیلی بزرگ به ارتفاع 25000 سال نوری وجود داره از جنس پرتوهای گاما، پر انرژی ترین نوع پرتوهای الکترومغناطیسی. چون توسط تلسکوپ فرمی کشف شدن، معروفن به حباب‌های فرمی. فعلا رایج‌ترین ایده در مورد دلیل وجودشون فعالیت گذشته همین سیاه‌چاله مرکزی بوده. الان نسبتاً آرومه، ولی به نظر میاد میلیون‌ها سال پیش فعالیت شدیدی داشته و گاز و غبار زیادی که بلعیده باعث شده 2 تا فوران انرژی عظیم از دو طرفش بزنه بیرون. با تمام اینا، راه شیری هنوز بزرگترین راز خودش رو نشون نداده بود. توی سامانه خورشیدی سرعت چرخش پلوتو تقریباً 10 برابر آهسته تره نسبت به عطارد. کلاً برای اجسامی که دوره یه نقطه میچرخن، این یه قانونه که با دور شدن از مرکز سرعت چرخش کاهش پیدا میکنه. پس کهکشان هم باید همین جوری باشه. ولی وقتی اندازه گیری میکنیم میبینیم سرعت ستاره های بیرونی هم تقریبا به اندازه داخلی هست. اشکالش چیه؟ اول اینکه مقدار ماده سازنده کهکشان خیلی کمتر از چیزیه که گرانشش بتونه همچین سرعتی به ستاره های بیرونی بده. دوم اینکه این ستاره ها با این سرعت قاعدتاً باید پرتاب بشن به بیرون و کهکشان از هم بپاشه.
محبوب ترین ایده‌ای که تا الان برای حل این مشکل ارائه شده ماده تاریکه. طبق این ایده غیر از این ماده معمولی که ستاره‌ها و سیارات رو ساخته، یه ماده دیگه هم داخل کهکشان هست که گرانش داره ولی هیچ نوری از خودش منتشر نمی‌کنه. نه نور مرئی، نه فروسرخ، نه رادیویی، مطلقاً هیچ چیز. پس هیچ راهی برای دیدنش نداریم. گرانش اضافی همین ماده است که باعث سرعت گرفتن ستاره‌های بیرونی شده و از اون طرف هم جلوی فروپاشی کهکشان رو گرفته و طبق محاسباتمون باید تا یه مسافت زیادی بعد از تموم شدن ماده معمولی همچنان اطراف کهکشان ادامه داشته باشه. عجیبتر این که همین محاسبات نشون میدن یه چیزی بین 80 تا 90% جرم کهکشان ما باید از ماده تاریک ساخته شده باشه. یعنی تمام این چیزایی که داریم میبینیم فقط یه بخش خیلی کوچیک از کهکشانه. بیشترش قایم شده توی تاریکی. ولی خب انگار ماده تاریک به راحتی قرار نیست دم به تله بده، چون با وجود تمام تلاشی که کردیم هنوز هیچ شواهد آزمایشگاهی پیدا نکردیم که وجودش رو اثبات کنه. فقط میدونیم که اگه قوانین گرانش درست باشن باید همچین چیزی وجود داشته باشه. برای همین بعضیا معتقدن این قوانین ماست که ناقصه و چیزی به نام ماده تاریک توی جهان نداریم. اما اینم اصلاً ادعای راحتی نیست، چون اگه اینطور باشه باید توی خیلی از قوانینمون که تا الان خیلی خوب جواب دادن تجدید نظر کنیم. هنوز هیچکی نمیدونه حق با کیه. اینجا یکی از لبه‌های دانش ماست. موضوع دیگه‌ای که کمتر بهش توجه شده اینه که لبه کهکشان شبیه یه موزه است. با فاصله گرفتن از بازوها به منطقه خلوتی میرسیم که پر از ستاره‌های قدیمیه، خیلی قدیمی‌تر از خورشید ما. به این ناحیه میگن هاله ستاره‌ای. اون ستاره‌هایی که داخل بازوها یا مرکزن معمولاً توی خود راه شیری متولد شدن از طریق فشردگی گازها. ولی این ستاره‌های هاله بیشترشون غریبن. در واقع بقایای کهکشان‌هایی هستند که قبلا راه شیری اینا رو بلعیده و به خودش اضافه کرده. یه جورایی میشه گفت اینجا گورستان کهکشان‌های قدیمیه. البته توی این منطقه غیر از ستاره‌های باستانی یه چیز دیگه هم زیاد به چشم می‌خوره. خوشه‌های کروی. همون خوشه‌هایی که هارلو شپلی ازشون استفاده کرد برای تخمین اندازه کهکشان. هر کدومشون یه چیزی حدود چند 10,000 تا چند میلیون ستاره دارن که توی گرانش همدیگه گیر افتادن و خیلی هم وفادارن. به راحتی همدیگه رو ول نمی‌کنن. و ویژگی مهمشون اینه که به طور قابل توجهی قدیمی هن. برای همین معروف شدن به فسیل‌های زنده کهکشان. بعضیاشون توی همون مراحل اولیه‌ای که راه شیری در حال تولد بود تشکیل شدن، بعضیاشون هم مال کهکشان‌های دیگه‌ای هن که راه شیری بلعیده. ستاره‌های داخل بازوها تقریباً همشون در یه جهت به دور مرکز میچرخن، اما توی هاله ستاره‌ها و خوشه‌ها در جهت‌های مختلفی حرکت میکنن. حتی بعضیاشون کاملاً برعکس بقیه میچرخن. این خودش دقیقاً یکی از نشونه‌هاییه که میگه اینا اینجا متولد نشدن، از جای دیگه‌ای اومدن. البته ترکیب مواد سازنده‌شون هم یه مقداری فرق داره با ستاره‌های بومی. معمولاً مقدار فلزاتشون خیلی کمتره که همین نشون میده فوق‌العاده قدیمی‌ان. سال 2000 یکی از ستاره‌های این گورستان کهکشانی که فقط 190 سال نوری از ما فاصله داشت، جنجال بزرگی به پا کرد. تجزیه و تحلیل نور این ستاره نشون میداد یه چیزی حدود 14.5 میلیارد سال پیش متولد شده. یعنی از خود جهان هستی که 13.8 میلیارد سال عمر داره هم پیرتر بود. این ستاره عجیب معروف شد به متوشاله، یعنی اسم پدر بزرگ نوح رو بهش دادن که طبق داستانهای کتاب مقدس 969 سال عمر کرده، بیشتر از خود نوح با عمر 950 سال. خب این یه تناقض بزرگ بود. غیر ممکن بود که ستاره‌ای از خود جهان پیرتر باشه. بعضیا میگفتن سن این ستاره رو اشتباه اندازه‌گیری کردیم، بعضیا هم معتقد بودن عمر جهان اشتباهه. تا اینکه سال 2018 رصدخانه فضایی گایا فاصله این ستاره رو با دقت خیلی بیشتری اندازه گرفت و سن واقعیش رسید به حدود 13 میلیارد سال. حالا این عدد با عمر جهان سازگار بود، ولی به هر حال هنوزم متوشاله یکی از قدیمی ترین ستاره های کهکشان ما و حتی میشه گفت جهانه.
مدار عجیبش نشون میده به احتمال زیاد اینجا غریبه است. مال کهکشان دیگه‌ای بوده که خیلی وقت پیش توسط راه شیری خورده شده. خود این بحث بلعیده شدن کهکشان‌های کوچکتر توسط راه شیری هم واقعا جالبه. راه شیری از نظر اندازه جزو کهکشان‌های بزرگ محسوب میشه. بیشتر کهکشان‌های جهان کوتوله‌هایی هستن که حداکثر چند صد میلیون ستاره دارن، در حالی که راه شیری حداقل 100 میلیارد ستاره داره، یعنی هزاران برابر بیشتر. هرچند جزو غول‌ها محسوب نمیشه، چون مثلا IC 1101 رو داریم، یه غول بیضوی که تقریبا 50 برابر از راه شیری ما بزرگتره. تمام این کهکشان‌های بزرگ با بلعیدن کوتوله‌های اطرافشون رشد کردن. همین الان اطراف کهکشان خودمون رد پاهای این اتفاق رو میتونیم ببینیم. بعضیاشون مثل ابر ماژلانی بزرگ و ابر ماژلانی کوچیک حسابی نزدیک شدن، ولی 1-2 میلیارد سال دیگه طول میکشه تا خورده بشن. فعلا دارن دور راه شیری میچرخن. ولی بعضیای دیگه مثل کهکشان کروی کمان به شکل یه مسیر طولانی در اومدن که دارن دور راه شیری میچرخن و کم کم هضم میشن. این همسایه‌های در حال جذب به شدت روی کهکشان ما اثر میذارن. قبلا فکر میکردیم دیسک راه شیری یه صفحه کاملا تخته که به خاطر چرخشش به این شکل در اومده، ولی اندازه‌گیری‌های دقیق‌تر نشون داد خمیدگی‌هایی توی قسمت‌های مختلفش دیده میشه. یکی از دلایل اصلیش گرانش همین کهکشان‌هایی که دارن جذب میشن. کشش اینا باعث شده صفحه تخت راه شیری تاب برداره. به اضافه اینکه هرچی میریم به سمت لبه ها، مدار ستاره ها نامنظم تر میشه. حرکات عمودی به سمت بالا و پایین پیدا میکنن. برای همین لبه های کهکشان ضخیم تره. یه حالت پف کردگی داره. قبلا توضیح دادم که توی سیستم خورشیدی ما سیاره زمین داخل محدوده‌ای قرار گرفته که بهش میگن ناحیه قابل سکونت یا کمربند زندگی، جایی که نه خیلی سرده نه خیلی گرم و اونقدر امنه که زندگی ایجاد میشه و دوام میاره. اما کهکشان هم برای خودش یک کمربند زندگی داره که سیستم خورشیدی ما داخل اون قرار گرفته. همه نقاط یک کهکشان به اندازه یکسانی برای موجودات زنده مناسب نیستن. هرچی به مرکز نزدیکتر میشیم، تراکم ستاره ها به طرز شدیدی بالا میره که این مساویه با ابرنواخترهای بیشتر. ستاره هایی که با شدت زیادی منفجر میشن و انرژی عظیمشون باعث تبخیر سطح سیاره هایی میشه که زیادی بهشون نزدیکن. به اضافه اینکه گرانش جمعیت بالایی از ستاره ها میتونه سیارات رو از مدار خودش خارج کنه و سیستم های ستاره‌ای رو از هم بپاشونه. پس واضحه که توی همچین محیطی شانس تشکیل موجودات زنده کمتره، چه برسه به اینکه بخوام به تمدن هم برسن. نیاز به یه ثبات و آرامش چند میلیارد ساله است که توی بخش مرکزی کهکشان خبری از این آرامش نیست. پس باید فاصله بگیریم و بریم به سمت لبه ها. ولی لبه کهکشان هم مشکلات خودشو داره. ستاره های کمتر مساویه با عناصر سنگین کمتر، چون اتم هایی مثل کربن و اکسیژن و نیتروژن و آهن که برای ایجاد زندگی لازمن توی قلب ستاره ها به وجود میان و با انفجارش توی فضا پراکنده میشن. از اون هسته انفجار یه ستاره نسل دوم به دنیا میاد. از غبار پخش شده هم سیاراتی تشکیل میشن که دور این ستاره میچرخن. بعدش هم که روی اون سیاره‌ای که شرایط مناسبی داشته باشه زندگی ایجاد میشه. پس به نظر میاد کلاً اون قسمت میانی کهکشان از بقیه جاها مناسب تره برای تشکیل زندگی. نه اونقدر به هسته نزدیک باشیم که پرتوهای خطرناک و هرج و مرج گرانشی تهدیدمون کنه، نه اونقدر دور باشیم که اتم‌های ضروری برای زندگی کمیاب باشن. اما قضیه به همین سادگی نیست. توی همین کمربند حیات هم بعضی مکانها آرومترن و شانس بیشتری دارن. حتی توی زمانهای مختلف هم این شانس تغییر میکنه. مثلا سیستم خورشیدی ما تقریبا هر 230 میلیون سال یه دور به دور مرکز کهکشان میچرخه و از مکانهای متفاوتی رد میشه. بعضی از دانشمندان معتقدن انقراض‌های دست جمعی که روی زمین اتفاق افتادن یه تعدادیشون ممکنه به خاطر عبور سیستم ما از نواحی پرخطر کهکشان بوده باشه، جاهایی که ابرهای غبار متراکمی وجود داشته یا دنباله‌دارهای بیشتری حرکت می‌کردن.
همه اینا فقط یه گوشه کوچیک از شگفتی‌های کهکشان ما بود. میشه ساعت‌ها در موردش صحبت کرد. تازه وقتی می‌بینیم راه شیری با این عظمتش فقط یه جزیره است از بین میلیارد تا جزیره دیگه، قضیه خیلی ترسناکتر میشه. به نظرم هیچ کس نمیتونه ادعا کنه که درک درستی از ابعاد جهان داره. دنیای ما به طرز دیوانه‌واری بزرگه، کاملا خارج از قدرت مغز ماست. من فکر میکنم حتی تصور بزرگی کهکشان خودمونم برای مغز ما امکان پذیر نیست. دیگه کل جهان که جای خود داره. امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. این ویدیو با حمایت شرکت فیوتک ساخته شد، سازنده انواع سنسورهای پیشرفته در جنوب کالیفرنیا. امتیاز سنسورهای فیوتک از نظر دوام، دقت و کیفیت به اندازه‌ای بوده که توی تعدادی از پروژه‌های بزرگ و مهم ناسا هم ازشون استفاده شده. دستگاه شما به هر نوع سنسوری که نیاز داشته باشن شرکت فیوتک طراحیش میکنه و چالش‌های سر راهش هم به بهترین شکل حل میکنه. برای خرید یا سفارش سنسور و ارتباط با فیوتک میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو توی دیسکریپشن هست.